دوستا اینجا در دیم در پارک گلا اینجا است اینجا هم دوم دیگه اینی آقا باکلو هم دوم بگی کجا هستی؟ گلزاری باکلو خب در گلزاری باکلو هم دوم باکل مگه که مو یک شکایت داره از مردم اور چی شکایت داره اینا لزدانی از باکل کسی شمار باکل بگم بعد شمخ نمای نه آقا بگی خو آقا بگم خو صحیح مگه باکل نگی آقا بگی مر خب آقا صاحب چی شکایت دارین شما شکایت از ما نمیه که نمیه مایا نمیه سایه درختا که میشه کچرامونه برادر دیست کچری زموده تنگی امو هر چیزی که گو پختانه تیار نه مهربانی کردم کچری خو برادر جمع کنه خو دیگه برادر جان کلو بیسری منه نه اینجا بیسری چی منن ام شاخهای درخت میدان کش منه برادر خو امی خو برای امدی مردم نه آن ای خواسته دیگه یعنی می دوست گپ دیگه مشکل چی برادر چیز دوستا اینجا کدی ماستر خادم صاحب के साथ एक अहम मौजू की गुफ्तम की गप देम और कम ज़रा बेबंदोबारी कैसा ना ज़्यादा शुदा मैंने दुख्तराई कौम कैसा और डबल एजी टॉपिक कदी मास्टर खादिम साहब राय मिगरम की ना ची मुगन मास्टर साहब अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम क्या वाले खूबी बखैर शुक्र मास्टर साहब शुमो चूंकि दमिन जी आस्ते नमेशा دیگه شما چی میگین در باره که ما میگم که دخترها باید خیال کنه مادر چیم خوبیله بلشی که دختر کجا موره بهانه خانه ساتی کده اور این طرفا سر خبر منن دیگه نتیجه ازور شما چی میگردین چی میگین سر والله نتیجه زو خو بچه باشه دختر باشه صحیح نیه خب مو که ایرس مستفید شده در زمانی که مو بچه بودی مادر پدر مامی میگفت که بچه ما از اذان ملا پیش تا خانه باید باشی اینالی اونمو بزرگای از مو که کدا برای بهتری اولادای خدا ما دیگه گپ نمیستم مطلب ما میشتم بسیار چیزا ما میگردین شما چون که دمین جی هستین مطلب ما میگردم مام خب گفت فهمیدی میگردم مام گفته شی گفته دیجی شی بس میشتم مام خاص کری هتل کسته دباره زی خما بسیار از وسوق زرایا ما متراوال از مرستا که نمزنجی باقاعده دکتر مایا و از اینجی برده میشه خب والله علم دیگه خب بلکه اتراده ما گفته که اعتبارم کدنی است صحیح دیگه نیه که مادر پدر باید هوشیار باشه مادر پدر کسا دغه اولاد شونه گاینا مادر پدر دغه اولاد خبود گفتم که ونام گفت که ملازان پیش باید دخانه باشه بچرم گفت دختر خو بلکه دبیلو دختر خو از خانه برو نموشد دیگه وقت اگر مورفت قنجقه کی خو هر جای مورفت قنجقه کی خو بالکل مگر امروز صبح کسا نه مو که میگن شاو موزنجی هفتین بجه شاو مور بیا زوری تم دیر میشه 8 بجه شاو مور بیا 8 بجه شاو مور میگردم که جوان دخترو تنام داره مطلب اینی ویرانه است اگو کار شده متنه نمیگم که دختر خدا نخسته اگو عیب داره نه اگو بدخور منجا است بدگشت منجا است خدا نخسته چیکار متنه اگر بلوز پیش چیکار متنه مطلب این دغم باشه جوان بچایشون دغم باشه خدا ورسه نجما میگردم که بسیار نونهاله است که امیدی فردای مقزو وابسته است امید هر قوم این نوجوانایش نونهالایش ما میگردم که نونهالای مو نوجوانای مو بسیار نشاخته بسیار نشاخته باید مادر پدر کسای ایره گوتشی در نظر بیله که اولاد دختر باشه او را به مادرش هیچ جایی باید نره نیله به داتا د خانه رشدار کسته شریعت اجازت نمیده که تو د خانه رشدار خودت نبری صحیح یا مرد اجازت نمیده که تو د خانه رشدار بری که خالی زنا باشه تو بری شریعت اجازت نمیده فهمیدی بازی است برای بهبود از ما شریعت که گفتم من برای بهبود از ما دیگه لحاظ خدا کن پاره خدا کن که ما امیر شندوم و از اینجی او بسیار با وسوق ذرای ما شندوم که اعتبارم میتونه بلشی چون که او حال با تو گفتن نمیتونه که نامش بگم نه او نزدیک تعلق هم در نزدیکای زو است که نمیدونی گفته شهر روز نمیدونی مبرا با خیدا ایرا چی بگم دیگه اونا گفته که فوجی مبرا خب دیگه آلی او رابطه کی کت فوجی داره کی ذرای است کی د بدنامی قوم است او خدا نخواسته اینایی که مورا اینا خدا نخواسته قدر مرد که اسلام خو میره
شریعت منی کده سخت ممانعت است که قد هر مرد که تاوالش نه خدا نخواسته ایدز نه آنی HIV که استنا بسیار زیاد تیت شده دیگه HIV نشده گاد بلوچستان تعداد کم بود حالت بلوچستان هم تعداد بسیار زیاد شده یه نزی وجهه دیوی منمی چیزایی که مایا می گوتشی مخنث که می جمایا اینام بچه‌ام دزنا مختایا نه بابام نه یک بنده خدا است گوتشی واقعا که یک مظلوم است هم نه یک دار پیا 5 روپیا میدین مگر ازنا توقعات از او قرار نکن که خدا نخواسته یعنی بدفعلی اگر جوان دختر باشه یا بچه باشه خدا نخواسته ایدز باشه و ایدز لا علاج مرزه یعنی قسم میگم دیگه و شهر جان خو دخترای ما مستا بچای ما مستا مادر پدرش مستا دیگه ما گپ نمیزم مطلب انزی بیراروی خیال کن مطلب شما اسلام منی کده خدا نخواسته اگر امید شد تو چی معلوم کی بچه ایدز یا دختر ایدز همین طور یک قصه هم ده بوده که یک دختر است و باقاعده در اینستاگرام است در فیسبوک است که جوانا قصه رابطه مونه رابطه کد بزور تایم میده تایم کدت مر از کلاو کو از کلاو کو از بعد مور قدش قاطی شاو تیر از بعد کتشی یک دو شاو قچتر کده زباد دختر گم میشه او کانتکت نمبر جو ختم میشه این باقاعده چه دو نفر که ایدز مبتلا شده اونایی که استریز گرفته شده اونمو دختر گفته که اونمو دختر قضو دختر گو بدفعلی شده گو جاتی شده که او ایدز شده اینا رو ایدز خو پلاو نه یک دفعاتی چیزه پلاو میشه او ایدز خود رو پلاو چند وقت پیش هم داد که سه دخترای ازرق کسی ایدز شده من فیسبوک کسته من فیسبوکی گبا هر فیسبوکی گبا کسا قابل اعتبارم نیه قابل اعتبارم نیه تردید چه ما نمیگم خدا نخواسته چه دختر ما بدنام کدو والا گبسه که قوم خود بدنام موننگنا ما سمونم که امی گپ نباشه تردید چه ما باقاعده میدیکال رپورت شم ولی فیسبوک ما مدیدی مطلب هر گپ د فیسبوک کسا لازم نه که قابل اعتبار باشه قابل اعتبار باشه ولی نوجوانای خو مادر پدرای خو ما میگم که اولادای خو در نظر بیلین از بلازان پیش باید در خانه باشه اگر دگو جای مورا قدگو کلان برار خبورا قدگو چه مورا اگر دختر است قدگو خانه رشدار خمورا دگو شاپی کدو مورا بازار مورا یا دکانا مورا قد مادر قاطی باید باشه خدا نخواسته اگر این گوتش انسان است پیسلته و گوتش یا لخش مود اردوم پیسلته موگی دازرگی لخش خورد هیچ وقت نمیخواه هیچ جن نمیخواه اچانک لخش بخوره خدا نخواسته شکار ایدز میشه و ایدز لا علاج مرز لا علاج از بعد از توسط از دیگه آدم ایدز میره دیگه آدم ایدز میشه بازمی بدنامی قوم است اگر ایدز ما بین حاضر بایا این بدنامی پورا قوم است چی میگه مردم میگه فاش مردم دیگه این میسته مادر پدر خما تمام گزارش دارم که مادر پدر باید اون مکونه مادر پدر را همون رول چی مفالو کنه که از ملازان پیش بچهای نوجوانای تو در خانه باید باشه دختر خو بلکه بیلو دختر خو هیچ وقت گفته شی اعتراضات نکن که خانه خالی خمرم خانه ساتی خمرم امروز گفته شی سالگیره است امروز فلانی است او دبانه سالگیره دبانه دیگه دیم برمشه خدا نخواسته این شده ایتر شده خودون چه ویدیو خجور کده امی جی نا که دیوتی شسته گفتش از طرف جی کانت ایریا که دیوتی شسته اونم باقاعده گفته میگه باره صحیح اون گفته باقاعده ویدیو شم باقاعده ویدیو شم است صحیح ویدیو شما بس است مو دیگه ویدیوز برد نشان داده دیگه این میر باید مادر پدر خیال کنه ٹھیک است جای واک است باید برای صحت خوب برای واک باید موم میگوتش درختار کش کده از خاطر زی کش کده که قوم دیگه جای رفتن نمیتونه این من جبایا گوتش اون شویم شکر الحمد جور کده تمام چیز جور کده برای سہولتار جور کده با اینجا قد فامیلی قاطی قد دوستای قاطی گیت توگیدر کنه این میرا گوتش هر خوار مادر خو ما هر سیاست را باید خوار مادر خود خال کدم بالکل این شعور از ما این وجدان از ما این میگه که ما هر دختر که ما میگردم دختر ما یا هر مادر که ما میگردم مادر ما امیرزا دختر مادر گفته کوی منو بالکل این باید این کلچر از باشه کلچر نه که فقط کولر بله سر خبلی یا گوسکارد بوبشی یا نا کورتی و گفتشی نانتراجیر و ناربلی که لخشب خورده فلان خورده نه کلچر ای است که روزمره هر رویه ما قد رشدار ما قد همسایه ما قد قوم ما قد قریب ما قد غیر اقوام این رویه مستوره اینیم من کلچر مایا بالکل مو اتحاد داره اتفاق داره نداره یا نا اتفاق است اینیم کلچره حالی توقن که مو کلچر بده گوجای سال میں 365 روز یک روز کولا ده بله سر خبلی کلچر دی امروز روز فرهنگ است فرهنگ نه که مو
د گوجه است شعور مو د گوجه مو علای کار کس دیگه جور شده مو درو طرف تبایی مو درو فهمیده رویه مو اخلاق مو قد عام مردم خو قد رشتاره خو قد مادر پدر خو قد برادرای خو قد رشتاره خو قد همسایه خو قد پورا قوم خو قد اقوام دیگه تعلقات مو چه رقم رویه مو چه رقم یعنی کلچره یعنی توکن کمی کلچر از مو هر کس خود خو گفتش منصف خود خو باشه خود توخ کنه که ما صبح از خانه بدر میشم تا شاوره که ما هر کار انجام میدم از سر خود بل تسری بال کده که مورم واپس که ما سر خود بل تسری میلم یک نوبت امو ویدیو خو چلاو کو که ما امیم روز چیکار کردم د ذات فایده رساندم د اجتماع فایده رساندم گفتش حقیقت خوردم قد کس ناجایز کردم بد اخلاقی کردم چیکار کردم اینی کلچر از ما باید مو خود خور بسازی من نمیگم که ما مردم ساخته میتونم هر کس خود خود بسازه خود شناسی خدا شناسی اوری که دخترها ساتی در ساتی بازی منن مصب ساتی بازی خو رو گفتن نمیتی ساتی بازی است مطلب یک نقصان مگنا مرسانه نه باز بالکل بسیار جای است که بهانه کده که ما خانه ساتی مورم ठीक है ना सर बुरना डैम बुरना सर बुरना मार्केटा ठीक है और ये चीज़ार कैसा मादर पदर और चीज़ा कैसा बिराराइशी باید عزت خور خیال کنه نه عزت خیال کنه بایی عزت خیال کنه عزت صبح گفتش بدنام شو خودش مشین پورا قوم میشه مو هر خوار مادر که میگرنی و مو خوار مادر مویه مو خوار مادر تمام خوار مادر خود میگرنه خود ما اولاد داره دختر داره بچه داره فهمیدن بالکل دیگه نی برعربی خوب نی امر که اسلام منی کده و امر منی شونه چون که ما مسلمان هستی کلمه گوی حضرت محمد صلی الله علیه و سلم هستی دیگه برای احکامات از او عمل کردی تب مسلمان گفته میشی تر نه که مو فقط یک نظر نیاز کردی یا گفتش یک ماتم کردی باز ما مسلمان هست دیگر نی مسلمان مصب ما خود ما اینمینجی از چیم خود دیدم نه که 4 بچه بوده یک دختر بوده خب با امام نه اور او دختر کیسا که یک بچه جور بود سه دیگهش کیسا مطلب رازدار از او بچه بود نه और मुलाकाता بود ششتا بودن فهمیدی تنها دختر بچه و رندوالای شو طرف ششتا بود دیگه مادر خبر نیه که دختر ما کجا است که دسکی است چیکار نه ها اینی چیز را که است ما چیز است ما اینی خود میدیدم اینجا ما او میدادم آن اینی سه بچه ماده والا مادین ششت خب بعد از بعد 4 دختر سندخام آن طب یک شقت بلند بود مگر سندخام بود صحیح ما اینو دیدم که مو 4 دختر دیگه کمات یک جای و دیگه ساعتی خم گفت بورد لبی تړه بشي ما ایران چندم کې لبی تړه دان دغه دکان است دان دروازه اینجا تړه نه اینجا تړه نه د ګجا بره بشه خو حال ما درو درختار او دریم که و دیگه دخترا گفت ما نموری یک دختر مات امروز سه بچه دویش پیش روی شش پیش نزدیکم شیله این شیله نشان نزدیک شیله شش دویش اون پیش اون درخت دیگه شش صحیح یک دنشی اون دختر مات د پارویز شش خو د پالیز شش تاردوش اون مجه گپ شپ کرد دیگه کرد ما ایران مندم دیگه بعضی بعد بچه‌ام فهمید اینجا کلو بچه است و نفهمید باشه چی دی ما هم دیدم سلوشن از چی میگن شما سلوشن از یعنی که مادر پدر باید دختره د وقت بیده ها دا ای اصل گاب زدی اصل گاب یه د وقت بیده گای نظر مگود کت کوله خود دختر دی اگه تا نه پرید دختر بدی مطلب شنی که تو شیر خوره بدی مطلب شنی که تو 10 ساله 11 ساله 12 ساله بدی همین دختر تو که اجزا شد اگه مسلمان خواست فهمیدی توغ نکو فقط دیر توغ کو دیس خود پوش ده خاکی تا خورد پوشی بوگه یعنی کاریگر نانده میتونه نانده بیتنی عزت ده میتونه نشانک نه بچه مردم از ممر از گلگیت بلتستان میره مردم مور از کراچی میره فهمیدی این دختر از مک تیرشوی کنه بس حال خود واجب بسیار جای کس طلا گرفتن یک میټله مازی پیشم گفتم یک میټله است این چه فایده میده بجای تو عموماً اون مور یک بجای کونج اخراجات نه آیا گاڑی بگرال تو دارسی کوی نه احمد محمود عیسی موسی کلبی یک عالم را کوی نه اونا را گفته شندانم که دیر برسا به خدا موبایل ټیبل شته هر آدم مگه یار ما بد کدم می جماعت بسیار گبای زمگا چی علی این دان نمیرا یا چی مردم اگر خوب پخته بود یا بسیار خوب پخته کده یا گپ ناجایز میزنه اگر خراب پخته کده یک دوام میزنه فایده نداره اونا را کوی کو که در روز بدی تو کی بود مریض بودی تای سر تو کی بود حاجتمند بودی تای سر تو کی بود فهمیدی روزای بدی تو کی بود اونا را کوی کو این نه که تو عالم را کوی کنی برای تماشا بازوزنی مبرا پیش از بیوتی پارلر وشندم که 2 سال اگر پیام میگیره بیاد
او گفتش یک چیزی تو جور بنا اونجا میرم میشنه یک فوتو میگیره از بعد تاینل کشش خو مگاین آدم جور میشه اونمویه خدا که شکل داده هر آدم که خواستگار دختر است و اونمو شکله اونمو رو گفته که تو بله خدا اعتراض نکو که نه اینی اینتر بود یعنی اینتر رقم بود اینی نه رقم خدا که تو جور کرده اونمو رقم صحت و سلامتی داره شکر خدایا سبای عرصی که تو ریخ شوشتی روی تو د اصلی حالت مایه نه ناروا گفته شک بلوک تو 1 लाख रुपया که است نه او چیزا بیوتی پارلر میگره 1 लाख रुपया مو فوتوگرافر میگره حالا خب دکتر بلکه بلال بچا د بیوتی پارلر مرا نو رواج ده که بچا مرا بچا فیشل منن فیشل نه باقاعده د بیوتی پارلر مرا حال مود انتظار که بھائی हम جنان خورده داماد کیا که مو داماد رہ مبارکی بھی دی مگر داماد نہیں ہے داماد اج نہیں داماد بیوتی پارلر ازو بعد گفته شي دال مراون جی پروگرام اسا انج که مردم هم ده یک مبارکی میده بابه شیر مبارکی میده دیگه یعنی سادگی اختیار کن سادگی بسیار خوب است هم پیسه را که ناجایز مصرف نه هم پیسه را سرمایه جور کن برای گو کاروبار خو برای ضرورت خانه خو یا ضرورت خانه پروژه د گاڑی بگر این روز عرصه بله گاڑی کرایه میری صبح بله پس پوست موتورسایکل چنده د ډیم چکر میدی یہ چیه یک گاڑی بگر برای خو هم پیسه رو اونچه خرج نه هم گاڑی بگر بالکل دمنه شهر شستا شهری زندگی کو مگا پای خمو قدر دراز کو که کنجلی آتیه ازو پای زیاد دراز نکو که پای تو چاری مشایی بزرگای ما گفته انپڑ بوده با قرآن خدا او تا دانشمندانه گپ زده که گفته آجکل خوب سے خوب دانشمند گفته نمیده همی برایزی گفته که بای هر چی که آمدن داره منی آمدن خو نمایش نکو سیالدرگی کس نکو کس سیال از منیه ما کس خانه برو مش مردم خانه مرمگای کالای تیترا بیلای بورت تیترا اوترا ما هم بای ما برای خود زندگی نم برای کس دیگه زندگی نم مردم هر چی مگا بگا ما ده برای خود خوشی مگا ما از کار خود مطمئن هستم یا نیم ما از کار مطمئن باشم خدا که مردم مطمئن باشه بابا چی ما باید خود مسکار مطمئن باشم که ما اینجا مایم در اختیار او میدم گفته شی یک سایه میسر نم یا گفته شی برای انوایرمنت هم خوب است گفته شی یک اکسیژن برای مردم مهیا میشه سرسبز است مردم ما اینجا میشن گیت توگیدر ده مو گفته شی مو خوشحال میشیم بس ماستر صاحب گپ همو بود همی بود بس همی اکسیای خود بسیار گپ همو بود که ساتی بازی نشنه ساتی بازی خود ساتی های شیر دور کی نز دخترای خو ساتی باید خانه ساتی ها کسته اوگنا بربادی مندزه خو تو خبرم نی ایگو اندوال بچا گر باشه اندوال داشته باشه خون پیش ساتی دبانه ساتی کده مبره ملاقات جلدی منن فهمیدی دیگه عزتی باید خانه بشه عزت مادر پدر خراب میشه جوان برار اگر باشه عزت ازو خراب میشه ٹھیک ہے نا عزت پورا قوم خراب میشه و یک وابسته ده خاندان نه که وابسته ده خاندان باشه و بابا داره و برار داره کاکای داره نه و تعلق تزمم داره ما حاضر هستم صبح ما گوتشی دزد زمای مردم مگا حاضر کدای که بالکل جور باشین ماستر صاحب خوش باشین خود تو آباد باشی خوش باشی دوستا امید نم که ویدیو خوش اومده باشه اور کوشش نم که مسئله مسائل چیزا مردم کیار است یا ایگو ایتر بیبندوباری است که ما منگرم خود ما اور مشنوم هم دیگه دبل ازو ٹاپیکام که است ما گپ بزنم اور خوب ویدیو برای شما دوستا جور کنم دیگه جور باشین برادرها ویدیو را میتر لایک کن سبسکرایب کن اگر نکردین چینل از مرا اور د دعای خو یاد بیلین جور باشین خوش باشین خداحافظ